آقا لازم دونستم بیام اینو پست کنم بهتون یه چیزی رو بگم. خیلی هاتون گفتین که خوش به حالتون، چقدر میخندین و فلان و از اینجور صحبت ها. خواستم اینو بگم که ببینید من اینجا یه خالکوبی دارم، نوشتم که من رو از دور تماشا کن، من از نزدیک غمگینم. خب اینجا هم نوشتم نکشیدی تا بدانی چه کشیدم. اوکی؟ ببین من میخندم ولی خدای خنده من از گریه غم انگیزتر است. اوکی؟ به قول امیر تتلو میگه که بالاتر از سیاهی که رنگی نیست دیگه. ما بالاتر از سیاهی رو تو بچگی دیدیم دیگه، هم خودم هم داداشم دیگه. گذشت بخوایم ناراحت بشیم سر یه سری مسائل یا اینکه بخوایم اصلا توجه کنیم به خیلی چیزا دیگه. ما میگیم همه چی شد دیگه چیکار کنیم دیگه، فقط میخندیم میریم جلو که وایب بدی یا کسی ناراحت نکنیم، وایب ناراحت کننده ای به شخصی ندیم، وگرنه اینکه خودمون کلی درد داریم میخوایم بابتش قصه بخوریم.